روز با یک صبحانه سالم و مقوی نه تنها باعث حفظ انرژی در طول روز می شود، بلکه برای سلامتی بدن هم فواید زیادی دارد. نشان داده شده که خوردن صبحانه در کاهش احتمال ابتلا به بیماری‌های قلبی، بهبود تمرکز، افزایش دامنه توجه و همچنین کاهش خطر ابتلا به دیابت اثرگذار است. جالب است بدانید که خوردن صبحانه می تواند به کاهش وزن کمک کند. بر اساس نتایج تحقیقات 78% از افرادی که قادر به کاهش وزن هستند هر روز صبحانه می‌خورند. البته منظور این نیست که هر چیز دوست دارید را بخورید. اگر گزینه‌های ناسالم را برای صبحانه انتخاب کنید، دیگر از فواید صبحانه خوردن برخوردار نمی‌شوید. در این ویدئو با 10 ماده غذایی مضر برای صبحانه آشنا خواهید شد. درود بر شما همراهان عزیز. با ترفندهای طلایی با خوشمزه همراه باشید. 1 غلات صبحانه. اگر روز خود را با یک کاسه غلات شروع کنید، خیلی زود دوباره گرسنه می‌شوید، چون بیشتر غلات از آرد تصفیه شده تهیه می‌شوند که این یعنی فیبر کمی دارند. فیبر یک ماده غذایی است که باعث می‌شود برای مدت طولانی سیر بمانید. علاوه بر این، غلات قند زیاد و پروتئین کمی دارند. 2 سوسیس. بسیاری از افراد عادت دارند در وعده صبحانه سوسیس بخورند. اگر شما هم چنین عادتی دارید، باید بدانید که سوسیس مغذی ترین گزینه برای صبحانه نیست. سوسیس با گوشت چرخ کرده، چربی، ادویه‌ها و طعم دهنده‌های مختلف تهیه می شود. این ماده غذایی مضر حاوی مقدار زیادی سدیم است. مواد غذایی که سدیم زیادی دارند ممکن است فشار خون را افزایش دهند و به همین دلیل برای سلامت قلب مضر هستند. علاوه بر این، سوسیس کالری و چربی اشباع شده زیادی دارد. مواد غذایی که چربی اشباع شده بالایی دارند سطح کلسترول بد خون را افزایش میدهند. گوشت‌های فرآوری شده مثل سوسیس با افزایش احتمال ابتلا به بیماری‌های مزمن و سرطان در ارتباط هستند. به جای خوردن سوسیس در وعده صبحانه، منابع غذایی غنی از پروتئین را بخورید. از جمله مواد مغذی حاوی پروتئین بالا می‌توانیم به تخم مرغ، ماست یونانی یا کره مغزها مثل کره بادام یا کره بادام زمینی اشاره کنیم. 3 نوشیدنی‌های قهوه. قهوه نوشیدنی محبوبی است که مصرف آن برای خیلی از افراد تبدیل به روتین شده است. با این حال باید توجه کنید که بیشتر نوشیدنی‌های طعمدار که با قهوه درست می‌شوند حاوی قند و کالری زیاد هستند و تقریباً هیچ ماده مغذی ندارند. توصیه می‌شود به جای 1 فنجان قهوه برای خودتان اسموتی قهوه درست کنید. برای تهیه این اسموتی لذیذ و دلچسب، قهوه دم کرده، موز، کره بادام و مقداری عسل را در مخلوط کن با هم مخلوط کنید. اسموتی را در لیوان مد نظر بریزید و نوشجان کنید. 4 آب میوه. آب میوه گزینه خوبی برای دریافت مواد مغذی نیست. زمانی که آب میوه را میگیرید، تمام فیبر آن از بین میرود، اما میزان کالری و قند آن هیچ تغییری نمی‌کند. نوشیدن 1 لیوان آب پرتقال با خوردن 5 تا 6 عدد پرتقال و دریافت 300 کالری برابر است. اگر به جای آب پرتقال خود پرتقال را بخورید، فیبر دریافت می‌کنید و سیر می‌شوید. برای تهیه فقط 1 لیوان آب میوه به میوه زیادی نیاز است. قند زیاد موجود در میوه‌ها می‌تواند منجر به افزایش وزن، هوس خوردن شیرینیجات و حتی بیحالی شود. بنابراین از آب میوه دوری کنید و به جای آن به فکر درست کردن اسموتی باشید. با تهیه اسموتی، فیبر میوه حفظ خواهد شد که این موضوع به ایجاد احساس سیری و کاهش سرعت هضم کمک می‌کند. مافین. درست است که خوردن مافین به همراه 1 فنجان قهوه یا چای در وعده صبحانه بسیار لذت بخش است، اما باید به عواقب این کار برای سلامتیتان هم فکر کنید. بیشتر مافین ها همان کاپ کیک های بدون خامه هستند. در حقیقت بسیاری از مافین ها، به ویژه آنهایی که از کافی شاپ ها خریداری می کنید، بیشتر از کاپ کیک ها کالری، چربی اشباع شده و قند دارند و علاوه بر این پروتئین کمی دارند. این یعنی
احتمال اینکه مافین شما را برای مدت طولانی سیر نگه دارد کم است. بنابراین دور خوردن مافین در وعده صبحانه را خط بکشید. 6. لاته کافی شاپی با شیر گیاهی. بیشتر کافی شاپ ها از شیر گیاهی که پروتئین کمی دارد و از قبل شیرین شده است استفاده می کنند. افرادی که به کافی شاپ ها می روند نمی دانند که شیر گیاهی شیرین شده است. اگرچه ممکن است کافئین باعث افزایش انرژی شود، لاته شیرین به بدن انرژی بلند مدت نمی دهد. وقتی به کافی شاپ می روید از باریستا بپرسید که شیر گیاهی شیرین نشده دارند یا نه. بهتر از خودتان در خانه با شیر شیرین نشده یک لاته خوشمزه درست کنید. 7. ماست طعمدار بدون چربی. ماست بدون طعم به ویژه ماست یونانی یک گزینه عالی برای صبحانه به شمار می رود چون پروتئین و کلسیم زیادی دارد. باید از مصرف ماست های بدون چربی اجتناب کنید چون تولید کنندگان نبود چربی در این ماست ها را با اضافه کردن مقدار زیادی قند جبران می کنند. در نتیجه بسیاری از ماست های طعمدار بدون چربی به اندازه بستنی قند دارند. 8. پنکیک و وافل. پنکیک و وافل گزینه شناخته شده و محبوبی برای صبحانه است. پنکیک و وافل هر دو حاوی آرد، تخم مرغ، شکر و شیر هستند. اگرچه این دو خوراکی در مقایسه با سایر مواد غذایی که در وعده صبحانه خورده میشوند پروتئین بیشتری دارند، اما حاوی مقدار زیادی آرد تصفیه شده هستند. بسیاری از محققان باور دارند که غلات تصفیه شده مثل آرد گندم منجر به مقاومت به انسولین و چاقی مفرط میشوند. علاوه بر این معمولا روی پنکیک و وافل سیروپ یا همون شربت یا شهد ریخته می شود که حاوی شربت ذرت است و فرکتوز زیادی دارد. شربت ذرت به دلیل دارا بودن مقدار زیادی فرکتوز منجر به التهاب و در نتیجه مقاومت به انسولین می شود. این موضوع ابتلا به پیش دیابت و دیابت نوع 2 را به دنبال خواهد داشت. شربت افراح خالص بهتر از سیروپ پنکیک است، اما همچنان مقدار زیادی قند دارد. بر اساس انجمن قلب آمریکا بیشتر افراد 2 تا 3 برابر بیشتر از میزان مجاز در روز قند مصرف می‌کنند. 9. نان توست به همراه مارگارین. نان توست که روی آن مارگارین مالیده شود ممکن است گزینه خوبی برای صبحانه به نظر بیاید چون چربی اشباع شده یا قند ندارد، اما این صبحانه به 2 دلیل ناسالم است. اولا چون آرد موجود در بیشتر نانها تصفیه شده است و مواد مغذی و فیبر کمی به بدن میدهند. این نانها چون کربوهیدرات تصفیه شده زیاد و فیبر کمی دارند خیلی سریع باعث افزایش سطح قند خون میشوند. سطح بالای قند خون منجر به گرسنگی و خوردن غذای بیشتر در وعده غذایی بعد می شود که این موضوع اضافه وزن را به همراه خواهد داشت. دوما بیشتر مارگارین ها حاوی چربی ترانس هستند که یکی از ناسالم ترین چربی هایی هست که می توانید بخورید. تولید کنندگان مواد غذایی چربی ترانس را از طریق اضافه کردن هیدروژن به روغن سبزیجات تولید می کنند تا بیشتر شبیه به چربی های اشباع شده به نظر بیایند که در دمای اتاق جامد هستند. مطالعات نشان ندادند که چربی اشباع شده برای بدن بد است، اما چربی ترانس قطعا برای سلامتی مضراتی دارد. شواهد زیادی وجود دارد که نشان می‌دهند چربی‌های ترانس به شدت التهاب‌زا هستند و خطر ابتلا به بیماری‌های مختلف را افزایش می‌دهند. همچنین به یاد داشته باشید که با وجود اینکه ممکن است روی بسته‌بندی مارگارین عبارت بدون چربی ترانس نوشته شده باشد، اما همچنان چربی ترانس دارد. 10. مواد غذایی بدون گلوتن و فراوری شده مخصوص صبحانه. رژیم غذایی بدون گلوتن در سالهای اخیر خیلی معروف شده است چون نگرانی‌هایی درباره اثرات منفی گلوتن روی سلامتی بدن وجود دارد. دوری از گلوتن مشکلی ندارد، با این حال خوردن مقدار زیادی مواد غذایی بدون گلوتن فراوری شده ممکن است سلامتی بدن را با مشکلاتی مواجه کند. به طور مثال در تهیه نان بدون گلوتن ترکیبی از آردهای درست شده از آرد برنج و سیب زمینی جایگزین آرد گندم می‌شوند. این آردها قند خون را به سرعت افزایش می‌دهند. افزایش قند خون باعث بالا رفتن سطح انسولین می‌شود و گرسنگی و اضافه وزن را به همراه خواهد داشت. همچنین پنکیک‌ها، مافین‌ها و سایر محصولات پخته شده بدون گلوتن بهتر از محصولات تهیه شده با آرد گندم نیستند چون پروتئین و فیبر کمی دارند.
از اینکه با ما همراه بودید بسیار سپاسگزارم. لطفاً لایک و سابسکرایب را برای حمایت بیشتر ما فراموش نکنید. تا برنامه آینده و نکات طلایی دیگر، بدرود.